ایالات متحده آمریکا تایی یک نامه ای از اسرائیل خواسته است تا زمینه ای افزایش عاجل کمک های بشردوستانه با باشندگان غزه را فراهم کند. این نامه در حال به اسرائیل فرستاده شده است که به گفته مقام های صحی شفاخانه های شمال این باریکه با قلت غذا و دارو روبروست. برای شرح بیشتر همکارم سید عزیز الرحمن در برنامه با ماست. عزیز جان سلام. نامه ای که واشنگتن به اسرائیل ارسال کرده سرخط رسانه هاست، جزئیات در موردش چیست؟ خب این نامه از طرف وزیران خارجه و دفاع ایالات متحده به گونه مشترک تحریر شده و به اسرائیل فرستاده شده و در این نامه به اسرائیل گفته شده است که باید در مدت 30 روز اسرائیل اقدامات را برداره که منجر به بهبود وضعیت بشری در غزه شود. در غیر آن ممکن که پالیسی ایالات متحده در قبال اسرائیل دچار پیامدهای شود. در بخش از این نامه آمده است که ما، یعنی هر دو وزیر، نگران استیم که اقدامات اخیر حکومت اسرائیل در وخامت وضعیت در غزه نقش داره. قصر سفید در این رابطه گفته است که این نامه به عنوان یک تهدید نیست و همچنان افزوده است که به نظر می رسه که اسرائیل موضوع را جدی می گیره. در بخش دیگه از این نامه آمده است که یا از اسرائیل خواسته شده که باید روزمره حداقل به 350 لاری مملو از کمک های بشری اجازه داده شود تا وارد غزه شود. به می ترتیب در ساحاتی که کمک ها تقسیم میشه باید که جنگ توقف پیدا کنه و همچنان آمده است که در ساحاتی که نیاز به عملیات نظامی نداره در اونجا باید که دستورات تخلیه لغو شود. خبرگزاری رویترز به قول از یک مقام اسرائیلی در واشنگتن گفته است که اسرائیل موضوع را جدی میگیره و به نگرانی های واشنگتن در این زمینه رسیدگی میکنه. البته در حال است که امروز اردوی اسرائیل اعلام کرد که حداقل 20 لاری مملو از کمک های بشری وارد غزه شده است. با بدتر شدن وضعیت بشری در باریکه غزه، انتونی بلینکن و لوید آستن وزیران خارجه و دفاع ایالات متحده با ارسال یک نامه به همتایان اسرائیلی خود خواستار تعهدات ملموس برای بهبود وضعیت بشری ظرف 30 روز شده است. بر اساس این نامه، ناکام ماندن اسرائیل در این امر می تواند پیامدهای در پالیسی ایالات متحده داشته باشد. وزیر خارجه با وزیر دفاع فکر کردن این مناسب است تا به حکومت اسرائیل واضح سازند که بار دیگر نیاز به تغییرات دارند تا میزان کمک ها به غزه از پایین ترین سطحی که امروز قرار دارد دوباره افزایش پیدا کند. ایالات متحده می گوید که یک پیشنهاد مشابه در ماه اپریل نیز به اسرائیل فرستاده شده بود که منجر به افزایش کمک های بشری برای غزه شد. ولی میزان آن کمک ها اکنون بیش از 50% کاهش یافته است. مسیرهای زمینی مؤثرترین راه برای انتقال کمک به غیر نظامیان نیازمند می باشد. بله، ما می خواهیم تا آن مسیرها باز شود. این چیزی است که وزیر دفاع در تماسهای خود همواره بر آن تاکید می کند. واشنگتن از ابراز نظر در مورد پیامدهای تطبیق نشدن شرطهای نامه ارسالی به اسرائیل خودداری کرده است. آیا ادامه حمایت نظامی به اسرائیل و یا به تعلیق درآوردن آن از سوی اردوی ایالات متحده مورد بحث قرار خواهد گرفت یا خیر؟ اسرائیل continues to receive حمایت ایالات متحده از اسرائیل ادامه دارد، خواه از طریق فروش یا کمک نظامی خارجی باشد یا چیزی را که شما می‌بینید که ما به خاطر دفاع اسرائیل انجام می‌دهیم. چیز اضافه تر گفتن نمی‌توانم. یک دستگاه دافع هوای آمریکایی موسوم به تاد این هفته به اسرائیل رسید. You've seen our destroyers engage. شما شاهد فعالیت کشتی های جنگی ما بودید. اکنون این دستگاه یک قابلیت دفاعی زمینی است که می تواند در برابر یک حمله احتمالی میزایل های بالستیکی دیگر از سوی ایران کمک کند. ایران دو حمله مستقیم بر اسرائیل انجام داده است. در آخرین حمله ایران حدود 200 میزایل بالستیک را به سوی اسرائیل پرتاب کرد و تل‌آویو تا کنون به حمله اخیر ایران پاسخ نداده است.